زمانی شاعری سرود درخت با جنگل سخن میگوید. ما چه بگوییم که نسل درختان در آتش میسوزند و دیگر جنگلی نمانده تا آن گفتگو تازه شود. زمانی شاعری خواند، عاشقانه خواند از درخت و قامت بلند تمنایش. ما چه بخوانیم در این آتشی که به قامت درختان افتاده و هزار تمنا را برباد داده. زمانی شاعری از روح جنگل سیاه ترانه ساخت و ما خوشدلانه آن را افسانه پنداشتیم و به تمثیل گرفتیم و استعاره. جنگل‌ها یک به یک می‌سوزند و سیاه می‌شوند و خاکستر، و ما شکست دلان دریافتیم گاه واقعیت از هر افسانه‌ای سیاه تر است. بگذاریم جنگل‌ها بمانند برای نسل‌های بعد، برای شاعرانی که پس از ما می‌آیند، تا باز هم شعر به فریادمان برسد، تا زندگیمان از ترانه و غزل و زیبایی خالی نماند. دست در دست شاخه‌های جنگل بگذاریم تا بتوانیم دوباره بخوانیم: جنگلی هستی توی انسان، جنگلی رویده، آزاده،